درود بر شما، خیلی خوش اومدین. سلام علیکم. بابا بعد از اینکه سربازیم تموم شد، اولین کاری که کردم این بود ریشمو بلند کنم. آخه دست و اصلا تصمیم خوبی نبود. خیلی شبیه استیف تو آخر رفت. نگاه شبیه استیفی. اوقف فوق العاده. خیلی بده. اوقف فوق العاده. بهتر میشه تو نگاه کن. بهتر که پیشونی تو کنه. یه هفته تاثیر نداشت. ببین آیا کسی دیگه همین حرفو باید زده؟ یه هفته پیش یکی شبیه این خواست گوشیمو بزنه. در بعد ببینیم به چهرات منو موقع ریش گذاشته بودم کسی به پیشونیم توجه نکنه. همه گفتن چقدر ریشه ویدیوی گل از محسن رست کردن من تموم شد و میرسیم به محسن. بعدش من میرم. نه تا اینجا شد نشستم. نه محسن حال داره میره بچه ها مریض میشم. این همین پیرانه نیست. نه یه لحظه هم شک کردم. ولی اینو دارم. ولی این چیزه که روش پوشیدم اینو هنوز دارم. هنوز میپوشم. هنوز درستو دارم. ببین ولی در بالکن بسته است اونم پیران بشه باز تو کاپشن پوشیدی. تو مطمئنی هنوز سرده؟ واقعا از کم اومد. چرا تابش چرا این خروس شده؟ چه شبیه موتا. اینجا خیلی پسر بعدی هست. بعد اینجا اوج فعالیت محسن تو دانشگاه. به خدا ساعت 10. وایسا اینجا ایش کدوم از دستش استفاده نمی‌کنه نگاه. ببین حداقل اینجوری نیستم. ما اگه یه دستمون تکون می‌خورد نه دستام خیلی طبیعی کنار. خیلی طبیعی. هاست برنامه تو اپیزود قبلی هم داشت انگشتشو می‌خارون. آقا دیدی تکون. این جمله تو لحظه آخرش خیلی ترسناک بود. هی خدا چی قرار بشه؟ یه خاطره جالب بگم. یه خاطره جالب بگم. یه بار من اینجوری نشسته بودم داشتم از اسسین اسکرید بازی می‌کردم قبل از ضبط بودی خودم می‌خواستم خود پروگرس بکنم. ببینم یه پیرمردی اومد تو و یه چرخ می‌زد و اینا منو در حالی که پشتم بود اینو ببین اینجوری کردم داشتم بازی کردم. بعد یهو دیدم بقیه آدمایی که تو اونجا هستن یهو مثلا اینجوری سلام چخو سلام اینجوری وحشتناک یعنی قشنگ ریده بودن تو خودشون. بعد منم دارم که برایش اینجوری رفتم تو الان هیچ کاری نکردم بذار اینجوری بذارم اکتو برم همینجوری جلو. بعد فهمیدم یه چند دقیقه بعد در حالی که دیدم مثلا اونا رفته بودن سیگار بکشن اینا بعد سیگار کشیدن خب توی اونجا خیلی عجیب و بدیه دیگه نباید این کارو بکنم. در دون فرین در دون فرین بر سفر با نه همش حالتی قصد بی احترامی و بی ادبی هم نداشتم. مطمئنی از لحظه ورود با آدم محسن ترمت کلا پا میشی تو تازه اینجوری تر نشسته همین که فوش به یارو نداده. بعد رفتیم من به خدا بیرون و مشخص بود که مثلا اینجوری که این پسره چقدر گستاخه این کیه اصلا اینجوری. رفت بیرون تهیه کننده برنامه اومد اینو گفت میدونین کیه؟ گفتم رفیق باباته چون با باباش اومدن و اینجوری که پور محمدیه. گفتم که خب گفت رئیس شبکه 3. و گفتم که آها خب پس زبط آخر همه دیگه میشه. و همونجا بود که محسن دیگه تو برنامه بروز اونجا بود که بروز کردن نخی اونجا بود که پور محمدی عوض کردن فروغی. اوکی پس چی محسن رفت الان ما با رضا و باقی بچه ها داریم کار رو ادامه میدیم. خب قبل از اینکه بپردازیم به سینا یه نکته خیلی مهم من بهتون بگم که هوا خیلی گرمه مخصوصا برای ساکنین شمالی و جنوبی کشور که استفاده از کولر و علل خصوص کولر گازی شاید تنها راه حلی باشه که بشه این گرما رو تحمل کرد. اما میشه یه راهکار ساده برای صرفه‌جویی تو مصرف برق داشت و اونم اینه که اگر از خونه میایید بیرون یا مثلا تو اتاق خوابید میخواهید برید پذیرایی و کولر اون اتاق خواب روشنه اون کولر رو خاموش کنیم و این شکلی خیلی کمک میکنه به صرفه‌جویی تو مصرف برق. و این چیزی هم هستش که تو خیلی از ویدیوهای اخیرمون بهش اشاره کردیم و یه سری هستن داخل کامنت ها میان میگن چرا این کارو میکنید و مثلا مشکلاتی وجود داره که ایناست و به ما ربطی نداره و این داستانا. خب باشه اصلا شکی نیستش که آره یه سری ایرادات و مشکلات وجود داره ولی حداقل ما به سهم خودمون میتونیم کمک کنیم به این قضیه و اگر انقدر راحته چرا انجامش ندیم. پس دمتون گرم که رعایتش میکنید. بپردازیم به سینا و سینا کسیه که تو کوتاه‌ترین بازه زمانی بیشترین حجم تغییر رو داشته. وحشتناک. اولین ویدیوت میشه چی؟ اولین ویدیو جلوی دوربینم داستان بازی آن چارتد. اولین ویدیوی جلوی دوربین سینا و اینجا 17 سالم. مطمئنی؟ الان 21 سالم. آها این از کانال خودته. آره این از کانال خودشه و الان قراره که و
و این فیس ریویل بود. من همیشه ویدیوام نریشن بود و اینجوری بودم که یک چرا انقدر تیشرت تنگه؟ اینو از سر راه خریدم و دقیقاً اولین خرید. و دو چرا شبیه سبزه عیدی؟ یه سوالی میتونم بپرسم؟ مطمئنی فیس ریویل کار درستی بود؟ فکر نکنم. سینا ولی من یه چیزی میگم، از اینجا به بعدش فقط پیشرفت بوده. آره تو هم مشخصا پیشرفت بوده. خب بریم ویدیو بعدی. این تایتلش رو خورده 5 سال پیش زدم که یادمون بمونه. اوکی 5 سال نمایید کنم. مثلا 5 سال پیش بود. 5 سال پیش برای ویجیاتو. آره برای ویجیاتو. مورا دو تا دستش استفاده میکنه. چرا نگفت اینو بدم؟ زیباییه. این احتمالاً بعد از جلسات تخریبی بوده که ما داشتیم، اسمش رو میذاشتیم سرچ اند دیستروی. اینجوری بود که اون تیکه این اومد، محسن اومد، این تیکه اورجینال از همه برای شوره برای و احتمالا اینجا بعد از یکی از اون جلسات بوده که پدرام گفته من تو زفت و بعدی بعد از دوست دستم استفاده کنم. ساختار شکنی. یه نکته ای که خیلی در مورد رضا جالب بود این بود که لاین اپ ویدیوهای ماشین دیجیاتور رو رضا استارت زد و تیتر اولین ویدیوهایی که مثلا ازش منتشر شد این بود ترمز ABS چیست و چطور کار میکنه. بعد تو تصورت اینه که وقتی روی این ویدیو کلیک میکنی یه راننده کامیون الان نشسته یه مکانیک که دستاش تا اینجا روغنیه و میخواد بده و حالا شما چی میبینید توی این ویدیو؟ شبیه لوگو آیسی مانکی بود، شبیه جیمی نوترون هم هست. سلام بعد یا میخواهم ترمز بله تصمیم درست نمیخواستم توی ویدیو باشم و واقعا قشنگی شما نگو کنم عجب بوشایی باشم چون من واقعا تصمیم های بهتری با مواد گرفت. چرا من مو داشتم؟ ولی زمانی که سینا رسید به ویجیاتو دیگه قیافش شبیه قبل نبود. آره و ما اولین کاری که کردیم بود فرستادیم شارعشگاه و چیزی که تحقیق گرفتیم چرا این خود قیافه ایه؟ ولی اینتروهای سینایی این خط فکت خط فکت مشکلی نه این شاید بهترین قسمت و من خط ریش همو تا مدت ها تا اینجا نگر میداشتم. بله بله اولین بار رامین مستقیما رید به همه اگه خط فکت اولین برخورد با رامین که نمیشناختمش اینجوری بود که خط ریشاتو خودت عمدن انقدر بلند نگر میداشت. اگه فک تو رو با پیشونی بهتوی ترکیب کنیم اون اموجی سیگما میشه. دقیقا اون پدرامو دارید گوشه تصویر میبینید هیچ فرقی نداره وایسا ولی چرا شد شبیه چیزا از اونه که خطبه عقض میکنه به واقعا خیلی شرایط حضور سختی داشت. اینو نباید بپوشی، اونو نباید بپوشی، نمیدونم اینو نباید بگی، ولی قبول دارید هیچ فرقی نکرده. آره فقط موهاش رو به پایین بوده، الان موهاش رو به بالاه، تریش همونه. اینم پیلی از رفارایش گذاشت قبلش این شکلی بود. از ایتالیا اومد همین بود کاملا. یه تارموی اینجوری فقط استفاده از دستم بهتر شد. باز یه دست یه دستش رزرو اون یکی همیشه پدرو اونو میذاره اینو تکون میده، این خسته شد این میاد این تکون میخوره. هیچ فرقی نداره. این چه شاتیه؟ چه جذابیت. اگه خطکش میذاشتی صاف بود اگر دقت کنید. میریم سراغ ویدیوی بعدی، کلاس بندی درست خودروها. چیزی که شما یک بار برای همیشه یک فرد با تجربه میاد و در موردش صحبت میکنه. یک بار برای همیشه. اینجا چرا شبیه چیدوز اینجا؟ میمونه از رو بس. شبیه هم هستی که ولی واقعا خوشتیپ بودن خیلی. چرا الان نمیپوشه اینا رو؟ گرمه چون همه تیشرت خور رنگشو که میتونه تیشرت اون رنگ کده پیر شدم از زیر ولی معلومه همین تیشرت سیاه. آره زیرش تیشرت سیاه تن میشه. این تیشرت سیاه چیز دیگه ای نداره رضا نسبت به بقیه‌تون. آره این مال دو سال پیش. چرا مامو این بازی جدیده اومده ووکان آره. چیه رزا شریف چرا هرچی میمونت داری سورت میکنی پشتم لیست. بچه یک زمانی سینا تصمیم میگیره موهاش رو رنگ کنه. میشه میتوضیح بدی چرا؟ حرکت پرفکت. من موقع رستوران کار میکردم و
ربطی به اون قضیه نداشت ولی اینجوری بود که رنگ اضافه دیدم و برداشت گفتم من باید یه تغییری بدم. آیا رنگ مو بود واقعا؟ آره. یا رنگ رندوم؟ نه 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 رنگ مو بود زدم و این شد و خیلی هم مسخره می‌شدم. الان اینجوری هم که به جا بوده خواست. آها یعنی اون موقع متعجب بودی؟ نکته که وجود داره که اون موقع ابروهام رو میدادم قالی شویی. یه دماغ ببین این عکس رو چی شد اون وقت این عکس رو اگه از این تیکه ویدیو اسکرین شات بگیرید یه دماغ قرمز کم داره و پکیج کامل یه دماغ کامل میشه. ما از ویدیو گیم چی یاد میگیریم؟ اینم زیاد قدیمی نیست با اینم مال همون حدوداً یک سال و نیم دو سال پیشه. خب من کلا دو سال و نیمه که ویدیو دارم تو ویدیوهاتو میذارم. ببین ما تنها چیزی که از تو فهمیدیم اینه که تیپات روشن‌تر بوده الان خیلی مشکی و افسرده‌تر کاراکتر غمگین‌تری داری وجل می‌زدی باره. نه اینو چیز میزد اسمش چی بود؟ تافت میزدیم امید میزد امید تافت امید بود؟ امید آره. قبل زفت میومد و بلد هم دا پا مثلا انقدر یهو با دست شافته اینجوری میومد من اینجوری من سر هر برنامه اینجوری بودم که امید میشه تافت نزنی خیلی بده گفت این دفعه اوکی درش میارم و انقدر ترجیح که این پرفکت یه جوری تافت میزد وقتی دست میزدی نمیخوابید میرفتی همون و شب شسته نمیشد واقعا روزای سختی بود. اینم از ویدیو هم آره اینم از ویدیو ریاکت هم بگی تو کامنت ها کی میشه از همه تغییر کرده؟ آره اینو یه دونه پل یوتیوبش میتونیم رضا رو ازش حذف میکنیم و بین چهار نفر دیگه یه دونه پل یوتیوب میذاریم که بیشتری تغییر داشته. آره بهتره راست میگه منطقی تره پدرام همینه میبینیم اتون دمتون گرم این نشون میده یا از بچگی پیر بودم یا پیر نشدم.